الان مردم مظلوم کشمیر چند هزار جوانشون رو اخیراً دستگیر کردن. چه جنایت هایی در حق نوامیزشون دارن انجام میدن که اینجا داعشی ها انجام دادن. چه مظلومیتی دچار شدن. صداشون به هیچ کجا نمیرسه. هر کی میتونه 40 پرچم کشمیر رو برفراز نگه داره. یمن داره گلیم خودش رو از آب میکشه بیرون. امان از کشمیر مظلوم. اگه جرأت داشتم میگفتم هر 40 یه پرچم کشمیر بگیره، یه چیزی که نماد اون بچه هاست، اون مظلومینی که هیچ دفاعی ندارن و بعد شدت ایمان و حرارتشون چقدر بالاست فقط خدا میدونه.